میدی ناخدا چه کنیم؟ میکنده خرابه بری انبال مردم با قارت برده همه خرابی ها نصیب من بچانسه را چه بکنی؟ آب داره موتورخونه رو پر میکنه یه فکر بکن نه چه فکری؟ برین سوار قایقاشی انتظار بی سرنجومیه خواهر شوهرت که ناخدای بی تجربه ای نبیده و نی اگه توی چند روزه نیومده خستی خاطره یه که تو دبی مونده حالا که دریا آروم شده میزنه به آب هیچ انتظار بیهوده ایه 30 ساله هر وقت گفته میام اومدی چه دریا آروم دیده چه وحشی دیگه چرا نگلی؟ دریا با ما مهربون نبیده جعفر آقا شوهر معظم گرفته میشینم تا یا پسرمو بیاره یا خودمو ببره نه منو حلال کن ما رفتم کاکات ببین بعد برو دو روزه که چشم دریا دختین که چه؟ ویسا اگه مرده بید زیر تابوتشو بگیره نه؟ مادرها بیقرارن دخترامو نرگس دل به حرف ما نمیده برادرهای دیگه هم الان تو سنگراشونه ما الان باید جبهه باشم چند روز دیر کردم کاکام علی بر میگرد تو میدونی دل بسته یه چیه ایشالله ناامیدش نمی کنی دلام میخواد یعنی آرزو دارم و روزا ایجا باشم ولی اگه نبیدم اگه طوری شدم اگه قسمتم بید و خدا خواست شهید شدم اسم به چتونه بذارین ماشو هم اسم ما یعنی میگی طوری شده؟ 30 سال هر وقت گفته میام اومده دختر چه دریا آروم چه وحشی پس میام یعنی همشون میاد؟ یا بی صدا بشین و دل به دریا بده و به طلب یا برو خانه و دیر از چشم غیر عشق بگیر Thank you.
دخترم. سلام دخترم. سلام دخترم. سلام. خدا هیده. خدا رو شکر. خدا رو شکر. سلام. خیلی دلواپس میدن خدا. مجبور شدم بار مردم و سینه جات و بقیه بریزم تو دریا. دای سرت. شکر. سلام زن. سلام هیده. تو هنوزم به انتظار ما تو ساحل میشینی؟ نه من با هم نشینی ساحل دریا رو خسته میکنم تا فرستادم رو برگردم. حاشا به مهربانی زن. تلافارت هم بری و بی نصیب نزم در پاچگی شما ما هم دست پاچه شدم. خواه دخترم بگو ببینم این اسفند رو سی خاطر رو ما آوردی یا سی خاطر خودت آوردی؟ سی خاطر همه تون. نه ببر اول سی خاطر همه و سی خاطر خواهد. هیا نه بجو برو دخترم برو جو. اگه نمیدی جون سلام خوش اومدین. خوش اومدین. سلامت باشین جون دلم. ما نگران خودم نبیدم دلواپس این شاخ شمشاد دیدم آمو جان امیدی نداشتم شانسی ساله و دریا برگشتم. ببخش آمو جان هلالم کن به خدا موسی خاطر همه تون دعا کردم. میدونم آمو جان ما پیره مردان رو دیگه هیچ بنده که تو دریا قبول نمی کنه. اسفند رو دود کن برای جوونا. مثل که حرف ناجوری زدم. خب موزیاتی ها برا. کنار ساحل نشستم و به دریا گفتم خیره سری کردی و وای علی رو امو قاپیدی. علی تو قلبمه نمیتونی از اون بگیریش. قدرت مهربانی تو ننه قصب دریا رو خورد کرد. ما رو نخواستی اینجا که چای خورما بخوریم و همدیگه رو تماشا بکنیم. اینم میدونیم که اگه خیلی پیشینیم و با دود قلیان لوله کنیم همه چای خورما دیگه گیرمون نمیام. خب حالا که صادق میخواه ما بریم سر اصل مطلب خب ما میرم. ها شما هر کدومتون زیاد و کم 5 تا 20 سال با ما کار میکنیم. صادق 25 سال یه کسی ما پدری کرده مثل بوهای علی خدا بیامرز که بعد مرگ پدرش همت کردم سی علی پدری کنم تا مهربونی بوهاشون تلافی کرده باشم. جنس با او داده کم از 600,000 تومان نبیده که ندارم که بدم نرای سیش هست. لنچ علی و رفیق علی قفار مکانیک خب بلدن رو براش کنن اما خیال میکنم خرجی سنگین بشه. حقیقتش اینه که من و زن و بچه هم پولی پسفت نکردیم. صادق و علی هم ندارن که بدن. با سیغت کار کنیم تا خرج تعمیرش دراریم. بقیه هم بقیه جا شما باعث بریم با ناخدای دیگه کار کنند. ولی قول مردو نمیدم. هر وقت دستم پر شد حق زحمات چندین ساله شما نه بدم. مطمئنم سی همه کار هست. ناسلامتی جاشوهای لنچ ناخدا هیدر بیدیم. بس سلام. خدا حافظ ناخدا. میبخشین. خدا حافظ ناخدا. ببخشین. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. ببخشین. خیر پیش. خدا حافظ. شما جناب. ناخدا. حالی دوست چیزی میخوای بگی؟ آه بازنم صحبت کردم یک کمی پول و یک کمی سوغات و یک کمی رونمای عروسی قابل نداره. اتفاقی بوده سی همه هر وقت خدا داد خب پسمون میدی ناخدا بگیر. نه حقا که شرف رو تموم کردی. شما هر کدوم یک ماه حقوق ما طلب دارین. دستمال
درد بدهکاری های من دوا نمی کنه، ولی درد تنهایی من دوا کرد. ممنونت علی دوست. مولام علی یادارت باشه. ناخداییه؟ ها این در زندان نعره میکشی، های بیا ایمانو ببرین، دریا مانو غارت کرده؟ کار دیگه میشه کرد علی جان؟ خب کار میکنیم ناخدا. نه نه زنامو دخترمون نرگس، هممون کار میکنیم، شب و روز لنچو تعمیر میکنیم و میندازیمش تو آب. هیچی که نخواه نزدیک 100,000 تومان وسایل یدکی میخواه. میریم پیش دوست و رفقا میگیریم، تازه باید دید چه میخواه. جبار تاجرم اینقدر حرمت شما رو داره که 3-4 ماهی فرصت بده. وقتی رفتیم و رو به روش نشستیم و وقت همه چرا میفهمی پسر جان. علی جان فردا سحر قفور میکانیکو بیار تو لنچ، ما خودم جا هستم و همه کارا رو روبرا میکنم. میگه تا حالا نکردم، خودتو ناراحت نکنی یا مخلص تو. ما رفتیم، خداحافظ، خیر پیش مره بزیم. تقصیر که بید؟ هیچ که توفان بید و دریا که میکوبید، مکینه ایرنشم کنه. خب باید پیشبینی میکردی. پس چرا نکردی؟ خواست خدا بیده بدی ما امروز تنگو با خودمون ببینیم زنمو. ما دیگه بسمه، ما دیگه حقم نی بدبخ باشم. 5 سال آرزو عروسی پسرم به دلم مونده. یه سال دیگه هم روش مادر. راستی چه دادشو تو خونه زنمو میکشی؟ حق داره نه؟ اگه مو درد دلش نشنوم پکه بشنوه نه؟ از فردا همه کار میکنیم، هم حسی بافی از همون برمیاد، هم تراش چوب قایقا، هم تعمیر قایق. دست تو دست هم بدیم همه چه جور میشه، همه چه درست میشه. بیا به قایق بید شاشویی هم میکرد. هر شود عرق که میکرد با کلاش عرق میکرد. میگفتم بوا آخه چرا با کلات آسین داری؟ عرق با دستمال دماغی داری؟ میگفت بوا بوی عرق پیشونی جاشو همیشه باعث به دماغش نزدیک باشه تا باید یه وقت تو کلش نیفته که خیالات به سرش بزنه. خدا رحمتش کنه. بعضی وقتا میگفت چغندر با چغندر قارچه با شکم در سیرو شد بریز و به پاچ آماده باش بریز و به روش نمیری لایی قارچه با خدا رحمتش کنه. علی جان ببینم نگفت پول وسایل یدک چقدر میشه؟ چرا گفت؟ او مشهور داداشم و بچه های جا داشناست. اگه او کمک کنه و معرف بشه چیزی نمیشه. یعنی چقدر میشه؟ حدود 70,000-80,000 تومان با جمع کردن و نصف موتور چیزی در حدود 100,000 تومان. حالا کوتا ماشو برگرده، تازه رفته. خدا پشت کنه باشه انشاءالله. پوله نجور کنیم و هم میاد مرخصی یا سیش نامه می نویسم. چه غصه نداره نه؟ باز نهارو گوش بگیر، از حالا به بعد نهارو ما خودم میپزم. آمو ساده قضا پختن دیگه کار زناست. ما کارمونم نبلدیم خانم جان.
نه ترس، خیالت راحت راحت باشه. عرض کنم که الان نزدیک 20 ساله که زنم عمرشو داده با شما. مو از او به بعد غذا رو خودم درست میکنم. توزه این کارمونه. ببینید چی میگم. ما اینقدر غذای جاشوا رو بخوردون بدون که زمین خدا رو بل کنیم و دریایی بکن همتون. یکی دریا بکنیم. همون کسی باشه که ما احتیاج داریم. من نمیتونم قبول کنم، نمیتونم با آدمی که ندیدمش اعتماد کنم. میفهمی؟ نمیتونم. خانم چند دفعه بگم؟ چقدر توضیح بدم؟ 30 سال بردستی ما کرده، با هم بزرگ شدیم، خوب میشناسمش، رفیق سالهای جوونی منه، مرد با شرفیه، من بهش اعتماد دارم. از کجا معلوم همونطوری که بوده مونده باشه؟ زن دلشوره و دودلی رو بی خودی در وجود من راه نده، نه به نفع توست نه به نفع من. منفعت من در سلامت بچه‌م. اون دردانه منم هست، تنها بچه منه. چرا نمیخوای اینو بفهمی زن؟ تو میخوای بچه‌مون از این مملکت خارج بشه، خدمت سربازی نره؟ خب منم این کارو میکنم، قول میدم که ردش کنم. دیگه چرا اینقدر فلسفه بافی میکنی؟ بس کن دیگه. چرا وقتی میخواستم با همین باندای قاچاق بفرستمش نذاشتی؟ 500,000 تومن میدادم با خیال راحت با این قاچاقچی ها میرفت، جای هیچ گونه نگرانیم نبود. خانوم عزیز، به من به اندازه قاچاقچی هام اعتماد نداری؟ فرستادن این بچه توسط قاچاقچی ها یه ریسکه. چقدر بگم یه ریسک زن؟ یه هفته بعدش جسد بچه رو تحویل می گرفتیم. تا حالا 10 نفرشون رو خودم با چشمای خودم دیدم. اینا پولو میگیرن، بچه ها رو ول میکنن تو کوها و بیابونا. چی داری میگی؟ و اگه تو هم با این ناخدای فکسنی نتونستی ببریش به دبی چی؟ من خودم یه ناخدام، هنوزم یه ناخدام. در ذهن تو ناخدا هیده رو نمیشناسی. اون به من بدهکاره، به من کمک میکنه. اون مرد با شرفیه، مطمئن هستم که به من کمک میکنه. اون نمیذاره تنها فرزندم گرفتار بشه. مطمئن باش من اونو به دبی میرسونم، حتی به قیمت جونم. بسیار خوب، قبول میکنم. ولی یه چیزو بهت بگم، اینو خوب یادت باشه. اگه بلایی به سرش بیاد، اگه اتفاقی برای پسرم بیفته، یادت باشه برنگرد تهران، چون اینجا هیچ کسو نداری، نه زن نه زندگی. در ضمن داییم با تو میاد. اون دیگه برای چی؟ میدونی که دایی مونسونه و من یک لحظه تا خروج از ایران تنهاش نمیذارم. پیش تو من که پدرشم، به اندازه این دایی لال در حفظ پسرم اعتبار ندارم؟ چرا؟ خیلی هم داری، ولی اومدن اون اشکالی نداره. تازه شماها باید از راه زمین بری و اون میتونه راننده خوبی برای تو باشه و محافظ خوبی برای پسرم. این سفر خیلی آشفتم کرده، خیلی نگرانم. یا الله،
بفرما کاکا، بفرما. بفرما. سلام بر همه. سلام، سلام. اینجا خونه خود جعفر آقا. سلام علیکم. سلام علیکم ناخدا. سلام علیکم آقا جعفر. سلام علی آقا. سلام از نالی. کسالتی نداری اشمالا. شکر خدا. شما چطور؟ الحمدلله. بفرما. بفرما ناخدا. شرمنده هم میکنی. میخواستم بگم که میبخشینا یه چند دقیقه با کاکام کار دارم. جریانیه؟ نه چیزی نی. شما بیا تا ما برات بگم. ببخش علی جان. ببخش. برم ببینم جلوابا شدم. بفرما. بفرما. مطمئنی که ناخدا اسماعیل بیده کاکا؟ معلومه که مطمئنه، ولی پیغومو به ما نمیگفت، خودش بی تلفن زد، میگفت از تهرونو. بلا مام تعجب میکنم که تلفن حجره ماره از کجا پیدا کرده. نگفت ماما چیکار داره؟ والا میگفت کارت داره. بعدم گفت فردا صبح ساعت 7 دوباره تلفن میکنه. ای اسماعیل، ناخدای بزرگ خلیج فارس، 20 و چند ساله که ندیدمش. یعنی میگی چی کارم داره؟ صداش عطر و طعم آدمای پولداره داشت، به ماها نمیخون. حالا چه وقت شوخی کردن جعفر آقا؟ شوخی نکردم، والا راستشو گفتم. بالاخره هرچی باشه ما شاگرد یه بونکدارو فقیرم هستم، ولی نه از کله. ما رضامون رضای خداست، هرچی او بخواد همون میشه. برحمده. اگه انشاءالله تا فردا زنده باشم میام پیشت. پس شو بخیر. شو شد بوا؟ باید تعطیل کنیم. شومت حاضر زن؟ امشب آقای ننه علی هم برای تو قلیه موهی درست کردم. دست درد نکنه، همه نبسه. نه با نون میخوریم سیر میشیم. نگران نباش نا خدا. یک کاکا ساده بریم بوا. کار داریم. دست درد نکنیم. ساده بیا بریم شام خونه بخوریم. سلامت باشی. ما خودم خورما دارم، منو مخورم و شکر خدا میکنم. منت حاتم تایی نمیگشم چه به تو. آده قصری تعارفای تو رو ندارم. ما میریم، شما هم وسالتون رو جمع کنین. پس ما بیاییم. یکی ندونه خیال میکنه کاپیتان بلاش مهمان چه که اینقدر دلشوره داره. چه خبره بوا؟ یا با یا بله که بوات رفت. مگه چه شده یه اسماعیل چه گفته بواتو اینجور چه بروم کرده؟ یه چیزی نمیدونم. دست بیارم. آی کدر نداری بوسوز سادر که پلنگ و لنگ میکنه. آخه باید یه لغمن اون جلوش میذاریم. نه نداریم. کجا؟ ای بوا بوشم. حالا از کجا که پیک خوشحالی نباشه علی جان؟ خدا رو چه دیدی؟ کسی که 20 سال آزگار خبر رفیقش آبادم نگرفته باشه، هر کی میخوا باشه. ما میگم بهتره نباشه. خب نباشه. میگم حالا تا فردا اومدن این مهمون ناخونده کلی وقت هست. از کجا که نگرانی با ما خستگی و کار زیاد و پیری نباشه. عین شما آمو صاحبه. کسخاتون ای والا ای والا ای عوض خط نباشید دست شما درد نکنه. کاکا ساده هر کاری حالا بریم بریم شد. تقصیر این شاخ شمشاد که چی بود؟ سی چه نشسته اونجا به این حالا بینو. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. بیا بابا بیا. بندازش شمه. تا کی باید همین جوری کار کنیم؟ شما خسته شدین؟ آدم وقتی دلبسته رسیدن به یه جایی هست خسته نمیشه. اگه 6 ماه کار کنیم شاید بتونیم خرج لنچه در بیاریم. ولی بوام چه؟ چقدر دیگه وقت داره؟ نگران نباش، نترس، هنوز وقت هست. خدا بزرگه، شاید بتونیم جبار رو راضی کنیم، فرصت بیشتری بده. ما چی کاری میتونیم بکنیم سی خاطر بوام؟ کار کنیم، کمکش کنیم تا هر چیز زودتر لنچ رو به او بندازیم. فکرهای زیادی تو کلم میچرخه، اما توکل به خدا. اون فکر این که بوام پشت میلای زندون باشه، فکر این که مردم چجوری آدم رو نگاه میکنن، هیچ چیز آزار رو میده. توی دیار همه ناخدا هیده رو میشناسه، فکرشو نکن درست میشه. راستی
فکر کرده این آخورا اسماعیل دوست آمو که فردا میاد سی چه میاد؟ نمیدونه، بوام هم نمیدونه. آره، اما خیلی در فکر بوده. چطور یه رفیقی که 20 و چند سال از رفیقش خبر نداره یک باره به یاد او افتاده؟ این بر ما عجیبه. بوام میگه مرد رنج کش دریا هم باید صبرش دریایی باشه هم جرأتش. خود شما مرد دریایی مگه نه؟ بله. اما این مرد دریا نمیدونم چرا گیج شده، چرا قرارش رو از دست داده. گرفتاریامون از یک طرف، فکر مهمون فردا از طرف دیگه. درشان مهمون حبیب خداست. فکر مهمان فرداد هستی، خودمان یه جوری از پسش برمی آیم. روزای خوشی پیش رامون نی دخترم، ولی تو نگران نباش، شما ها جوانین، به چیزا فکر نکنیم. فکر میکردم حالا که روزا خسته میشم شما راحت میخوام. به چیزای خوب فکر کن دخترم، فکر فردا و فرداهای خودت باش، منم فکر فردای خود رو میکنم. توکل به خدا کن، بلند شو بیا شومت بدم بخور، این قدم فکر نکن، بعدم آسوده بگیر بخواب. بلند شو بیا مرد، بلند شو. چه خوب بید، آدمی رو به زندان میبردی که مردم از رفتنش خوشحال میشدن. کاکا، من اینه تو به ما چند هفته مهلت داده بدی؟ فقط سی خاطر تکمیل پرونده و گذروندن مراحل قانونی بید آمو. مگه ما گنج دارم گمبال و سروت و مکسر و حتی با مهلت دادن سر ما کلاه گذاشته بودی یا کاکا؟ عدلیه روشن میکنه که که سر که کلاه گذاشته. بله، قیافه رو پیلدار محل ما رو باش. شاکی بودم منشستیم از هم کلامش بکشیم. گریه چی بیتر؟ گریه ندارم. سر آقا شد من برو افتر شاید بتونی یک کاری سیش انجام بدیم. باشه ما میرون ببینیم چه میشنه. سیش رو خاره برو آن میخوایم با شما بیام سر کن. برو بلا بفهم چی میگوی. خدای بگشت میمونین تا خودم بیام. یادت باشه تا من برنگشتم پاتونو از اونجا بیرون نمیذاری، فهمیدی؟
نابی؟ باش بپایی میبینم، باش بیا در میاری ساخت مرده را دهن کردم دستشو. تو هم که میشه از همه چی ایراد میگیری. بذار تو جیبت. رفتین مهمون سرا زیاد آفتابی نمیشین که مبادا سوی زن کسی رو بیدار بکنین. باش. اگه دیدم اوضاع خونه هیدر جوره میام میارمتون که شامو تو این خونه بخوریم. فهمیدی چی گفتم؟ آره پدر. برو ببینم. باشه. سوار شو بریم. یادا راه بیفتی آقا دایی. سوار شو. زود باش. برو. برو. این نگاه میکنه. خدا هیدر همینجاست دختر جان؟ چیه ماتت برده دختر جان؟ گفتم خونه ناخدا هیدر اینجاست؟ خیلی ممنون، با اجازه ببخشید. خوش آمدگوی مهربانانه با یک اسرار رسیده. من خیال میکردم به خونه مردی میام که اسمش هیدره، 50 سال تو دریا زندگی کرده و 20 و چند سالشو شب و روز با من بوده. ناسلامتی من رفیقشم، خودش نیست، زنشم نیست، یعنی اونم منو نمیشناسه؟ از قبلم که اطلاع داشتین. خوش اومدین ناخدا اسماعیل، بی احترامی ما رو ببخشید. هیدر نیست. ما چی شده؟ چرا همه ماتم گرفتی؟ هیدر خوش اومدین ناخدا. ناخدا هیدر امروز برای یه مدت از ایجاد دور شده. قصه دوریش ما رو که اعضای خانوادش هستیم ایجور کرده. دخترم اون اگست برو چای خورما بیار. تو پسر هیدری؟ ای با منم یه پسر دارم، ولی هنوز قد و قواره تو رو نداره. نه ما بر دست و مکانیک لنچم. هیدر میدونست که من امروز میام، پس چرا؟ پس نکنه دلش نخواسته منو ببینه. ببینم هنوزم تو به شکی ناخدا اسماعیل. چهرت آشناس، ولی چه؟ چجوریه که جاشوهای پیر ناخداهای پولدار رو فراموش نمی کنن، ولی ناخدا جاشوهای فقیر زود از یادشون میره. صادق با وفا، صادق قاوت خور. خودتی مرد خدا؟ بله دیگه، کاکا پکیه. حالا فهمیدم تو هم یه خود خودتی ناخدا اسماعیل. بخدا هیدر، هیدر من کجاست؟ زندانیه والا. برای چی؟ براشو تو دریا افتادیم به چنگ طوفان، مکینه لنچم پکید، ناخدا بار لنچ رو ریخت تو دریا، نجات پیدا کردیم. ولی فدای سرش، فدای سرتون. مگه چقدر بار بوده؟ هیچی، زیاد حدود 600 هزار تومان بخوای بدهی؟ 600 هزار تومان باشه، رو چشمم میدمش. پس دوستی 20 ساله به چه دردی میخوره؟ بریم زندان، بریم ببینم زندان شهر کجاست. موسیقی
کجا؟ شما هیچ نگران نباشید، همینجا باشید، فقط علی آقا با من بیاد. باشید آمون صادق، شما اومدیم برای آزادی ناخدا هیدر، شاکیشون رضایت داده. رئیس پاسگاه کجا؟ واقعا مرد نیکی هستی، با تو رو مانه رسه تو نیکی. حالا که دیدی بیا، اینقدر گذشت به ما رو بریم با همینجا. بریم اوتا. کی فکر میکرد ما دوتا باز هم دیگه رو ببینیم اسماعیل؟ هیدر، شب ملاح دریا گرد توفان خورده تا ریکه کاکا برگه، ولی قلبم مثال موجای آخر پاییز میجوشه کاکا میرم. نهنگای وحشی عنوان خون آلود بدار باری دارن کاکا برگرد. جوانای عاشق کوهای سنگستون و تنگستون دل پرزهری دارن کاکا میرم. کاکا میری میشم تنها دلم تنگه. مداوا با نوای قیچک و سنج رو دمامش کن. نوای شرب خونی از گلوی جاشوا بوی خوشناره کاکا امید. دوای درد بی درمان برای ناخدا و جاشوا و ملا، خدا اول دوم امید، بعد از اون هنوزم عشق و ایمانه، هنوزم ناخدای لنج ما بی کار و بی آره. بگو ببینم حالا لنجت کجاست؟ او طرف دم اسکله لنگر انداخته. میریم میبینیمش. مثل ما پیر شده، نفسش گرفته. عیبی نداره، در عوض یادگار جوانی. جوانی جوانی ای در چه روزگاری داشتی. عجب بهاری داشتی. دلم میخواد همه چیز مثل سابق باشه، ناخدا باشم، کنارم باشی، با جاشوا شوخی کنم، دریا رو قورت بدم، موج رو بدرم، قلیه ماهی رو با پنجه بلونم، میگو رو خام خام بخورم. خسته شدم از این زندگی با اون زن تو شهر تهران، واقعا خسته شدم، درمونده شدم. ای در دلم میخواد برای یه دفعه دیگم که شده به اون روزای خوش برگردم. یه سفر دریایی به خلیج فارس، یه سفر به آبهای دریای عمان. ای در کمکم کن. هر کاری به تو نام رسید میکنم اسماعیل، مطمئن باش. بیا باش با نگی من. میوه ما چرا ماتت برده بیدلی؟ نمیدونم. ای پسر اسماعیل و او گنده چرا نمیان بالا؟ چی بگم والا، منم ماتم. آه، گرفتاری درست شده، اما من درستش میکنم، راحت باش. چشم. باله یا نا، خیلی ببخشین و میگم ناخدا اسماعیل، این پسر شما او گندهه وقتی را آوردن که حالا دارن تو بازی میکنه. چی کارشون داری آمون ساده؟ بذار پسرم راحت باشه، هر طوری که دلش میخواد. درسته نه خدا؟ چرا بابا شما چه حرفا میزنی؟ بد قربونت، زشت عیبه. زن و بچه تو این خونن این کارا خوبیت نداره. <تص->
چطور پسرم؟ تو فکری؟ فکر این لندگور راننده ناخدا اسماعیل و پسرشون. تو با اونا چی کار داری؟ یه شو مهمون ناخدا حیدرن. خب میگم نه نه غلط نکنم، این ناخدای تازه وارد اومده اینجا برای امر خیر. ایشالله قلب تو پاک کن، توکل کن به خدا، نفوس بدم نزن ها. خورما بخور نه، اما آتش نخوری. یاد اون سال بخیر خورما رو با حتی خوری. نفوس بد نمیزنم ننه، ولی غلط نکنم اینا اومده اینجا به خواستگاری. راستی هیده جون، من چون نمیخوام مردم بندر زیاد منو ببینن، دیگه نمیتونم خونه تو بیام. شایدم مردم از ما زیاد خوششون نیاد، پس بهتره تو همون مهمون سرا باشیم تا موقع سفر. ما هم زیاد دلگیر نشو. خب بریم سر مطلب خودمون. حالا این لنچه چقدر خرج موتورشه؟ نزدیک 100,000 تومان کاکا. نزدیک 100,000 تومان؟ از فردا شروع کن. یا اینکه نه نه نه، از همین امروز. آره از همین امروز. ناخدا اسماعیل چرا اینقدر عجله؟ آه دنیا رو چه، شاید فردا دیر شد. آخه بره رفتن به خلیج باید بار گیر بیارم، لنچه تعمیر کنم. با جعفر آقا صحبت کرد، ترتیب کارا رو میده. تو ناراحت این چیزا نباش، اونش با من. حرف ندارم، ولی وضع جاشوا، زن بچه جاشوا، زندگی اونا چه میشه؟ حالا خود ما هیچ. یه کاری بکن درست بشه، این که دیگه عزا نداره نا خدا. اصلا احتیاجی به بار از این طرف نیست، نتیجتا به جاشو ماشو نیازی نداریم. همین برای بچه های خودمون هستن، کافی هن. در واقع ما به یه سفر تفریحی میریم به یاد ایام گذشته. در ضمن مقدار کمی کالا از اون برداریم که البته قانونی هم هست، از دبی بر میداریم و بر میگردیم. خلاص یه لنچ ماست، یعنی یک وقتی یک لنچ سالم میبینید. حالا پیروز افتاده. اینه درست مثل عروس بیجه هاست، خجالت میکشه. ای با این حرف ها چیه؟ عالی خودشه، منو به یاد روزگار جوانی میندازه. بیا داخل ناخدا، بیا تو، بیا داخل ناخدا اسماعیل. به ما بگو به جای این همه پول و محبتی که در حق ما میکنی چه امان خیلی؟ هیچی، فقط میخوام یه سفر با تو باشم و فقط همین سفر، همه چیز به فرمان من باشه. مثل سابق میخوام ناخدا باشم. میفهمی که؟ حالا بیا، بیا داخل، بیا بیا. رفاقت من و تو اینقدر عمیق بید که اگه این خرجارم نمی کردی بازم لنچ در اختیارت می داشتی. با این که فکر می کنم این چیزی بایست پشت این چیزا باشه. اما ناخدا اسماعیل، به خاطر لطفی که چندین سال قبل به ما کردی و این لنچو به ما بخشیدی، با کمال میل در اختیار. ایده تو چه حرفایی بلدی؟ تو به من قرضی نداری، رفیق دوران جوانی منی. بازم اگه پول بخواب بهت میدم. میدونی واسه چی؟ برای عروسی دختری. دلم میخواد عروس بشه.
اسماعیل. خیلی وقت دخترم رو میخوام عروسش کنم. با خرج عروسی و بدهی ما به تو میشه نصف قیمت این لنج. نصفش مال تو، نصفش مال ما. با این شرط قبوله؟ قبول. ولی من همین سفر هستم و بس. باشه، بعدش کار میکنم و سهم تو سیت میفرستم تهران. قبوله؟ شده سیچه ای وقتی شد دم در نشستی نه آشیانم اونو با این مهمونات داری تو هم میباشی بگو دیگه خونه ما نیان دیگه نمیان مگه چه شده برو تو ببین چه شده طوری شده نریز ننی علیو علی آقا از باباشونو بستن که برن بره میخوان برن خونه دایی جعفر مادرش رو اوجا بذاره خودش هم دوباره یا بره بندر بوشهر کار بکنه یا توی لنج دیگه کار بگیره خب علی مختاره بره اما دیگه سیچه اساسشون رو جمع کردن خب تو زن جواب بده پرسیدم چرا میخوان بره برو از خدا علی بپرس ما نمیدونم میگم تو وایسا ازت حرف میپرسم سرفراز بیست و جواب بده پرسیدم چرا بگو ببینم چه مطلبی شده که علی و مادرش از ما بریدن خب بیا تو ببین بی وقت و تاریکه با بی پناه ها آقا تلخی کردن از مروت نی روزگار شو و روز و سیما یکی کرده خوار آقا تلخی و نعره و پچ پچم یکی شده چه شده چه تو این خانه گذشته که شماهایی تو دست به اساس شدین طوری نشده کاکا اگه قرار تو این خونه خوشبختی رو بیاره و ما مانع ایش باشیم بهتره که نباشیم خودتو گرفتاری حق داری هر کاری از دست برمیاد سی خاطر زن و بچه بکنی نه؟ آب و شما خوشبختی و بدبختی این حرفای تازه بوی زن و زنجمورای زنانه میده علی؟ بله نه خدا بی سال بهت یاد دادم وقتی صدات میزنم بیای جلو و بگی بله بله نه خدا بار سفر بستی چرا؟ یه امر خیلی توی خانه در پیش ما غریبیم چرا سر را باشیم؟ چه امر خیلی؟ خوشبختی دخترامو نرگس؟ خخ که دارین کم کم چپ روم میکنین یکی بده رو سق دهنشو لب با پوست کنده حرف آخر رو بزنه
اگر قرار باشه به خاطر مخارج زندگی و گرفتاریات مجبور شی دخترامو نرگس رو به پسر ناخدا اسماعیل بدی، خب ما دیگه توی خونه کاری نداری. درست وایس و گوش بگیر جون، تو یه کمک ناخدایی. 27 سال بیشتره که گفتم پسر ندارم، ولی در عوض علی رو دارم. چه شوا تو سفر تو دریا تماشات کردم جوون، عرق شور پیشونی تو خیلی آهسته پاک کردم تا مبادا یک وقت از خواب بیدار بشی. چه روزا، چه شوا، خیال کردم خوب بزرگت کردم، اما انگار معلم خوبی نبودم. ولی هنوزم دیر نشده. های دختر، دختر بیا اینجا، کارت دارم. گفتم بیا اینجا، کارت دارم. حالا کسی توی خونه به خواستگاریت اومده؟ نه بو هیدر. خواهر بگو ببینم، بعد او خدا بیامرز پدر پسرات ماشو و علی که بوده؟ شما بیده ناخدا هیدر. تو پسر جان اهلی دیاری و مسلمان و اسمت هم نام شاه مردانه، پر رسم و رسوم ای دیارو حتما به یاد داری. اگه دلبسته یه دختری هستی لابد میدونی که باید بری پیش پدرت بیاریش به خواستگاری او دختر. قرینه؟ نمیدونم اسم بواد چیه؟ ناخدا هیده، ناخدا. و برو انشالله زیر سایه علی ازدواجت با دخترم نرگس مبارک باشه. ما افتخار میکنم که داماد با غیرتی مثل تو خدا نصیبم کرد. ما شرمنده ایم برادر، ما اشتباه کردم، فکر کردم خدای نکرده پول ناخلص. خواهر برو به عروست برس. ببخش بازم ما اشتباه کردم. شکر خدا گرفتاریا تموم شد، خرید عروسیت هم که کردیم. خدا عمرش بده ناخدا اسماعیلو، خیلی کمک کرد، در واقع به ناخدا حیدر کمک کرد. انشالله تو هم کار میکنی و
بدهی تو بشنیدی. خاطر ما دعا کنیم. به سلامت. به همه دعا کنیم بابا. خدا حافظ. به سلامت. خدا حافظ. آم ننه. خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. انشالله به سلامت علی رو برگردیم. خدا حافظ. سلامت ننه. به سلامت علی هم راهتون. به سلامت. به دامادت باش. اینجا خیلی تنگی، آدم خفه میشه. باید مقاومت کنی، هیچ راه دیگه ای نیست. طاقت میخواد، خودتونو بذارین جای من. میفهمم، اما به محض اینکه وارد آبهای آزاد بین المللی شدیم میارمت بیرون. چاره چیه؟ ولی تا اون موقع صدا در نیاد برو توی راه، برو. قاچاق آدم کاکا، میدونی با این کار چه بلای سر خود تو ما میاری؟ اگه تو یکی خفشی کسی بویی نمیبره، احدی متوجه نمیشه، فهمیدی؟ خب اگه متوجه شدن چه؟ مسئولیتش پای منه و شماها از این مسئله بیخبرین. اما بدون من تو دار دنیا همین یه بچه رو دارم و به خاطرش هر کاری میکنم، فهمیدی؟
که تو میبندی لب از لب واز نمی کنی و الا میکشمت. از حالا به بعدم حق نداری از لنج بیرون بری. میکشمت. این اسلحه واقعی اگه مجبور بشم میکشمت. آقا جعفر مومد آزوغه ای که خسته بیدی سی تا خریدم. آمان زحمت چیزا باش تا با خودمون بداریمش تو لنج. تو باور بیایی تا لنج. نه دیگه ما بس برگردم خوشه. خونا خدا دیدی دیدی بالاخره در روی پاشنه نچرخید و همه چی عوض شد. ببینم ایچگاه هم چی میکنه. نمیدونم این زبون بسته چی میکنه. چه ارز کنم. خب دیگه ما بس برگردم خوشه. برو به سلامت. بچه ها رو اول به خدا بعد به تو بیالت راحت بشه. به سلامت همون جفه. خدا حافظ. به سلامت همون جا. خوش آمدی. خدایا شکرت. هر کدوم از شما از گذشته هاتون خاطراتی دارین که براتون عزیزه. من با اینکه در این روزهای پیری کمبودی توی زندگیم ندارم دلم میخواد با تکرار خاطرات گذشتم زندگی کنم و آرزو داشتم یک بار دیگه توی لنج با عنوان ناخدا توی دریا سفر کنم. حالا که شما کمک کردین تا این سفر انجام بشه مطمئن باشین از خجالت همه تون در میان. ناخدا اسماعیل این پسر تو دایی شو چه کار میکنی؟ پسرم دفترچه آماده به خدمت داره. اون رفته رون خودشو معرفی کنه. ولی داییش با همون میاد. هم پاسپورت داره هم ویزای دبی. در ضمن قایقران خوبی هم هست. چطور مگه؟ اشکالی داره؟ نه چه اشکالی داره؟ اما لال بودنی بیچاره منه نراحت کرد. خیلی درد نمکی. چه شده ساده؟ تو ناسلامتی گرگ باران دیده ای؟ چرا تو این سفر بی ای زودی پس افتادی؟ بلا مونا خدا هیده تا حالا به تو خیانت کردم. آوالا خب وقتی برای تو کار دیمی کنم برای دیگری کار می کنم و احساس می کنم برای تو چی کار می کنم. من آنا خدا اسماعیل نداریم هر دو یکی هستیم. یادت باشه حیدر خان که اگه مو برای تو کار نمی کنم دارم بهت خیانت می کنم کاکا. بیا بریم پیر من. آخه تو چت شده؟ بیا لودگی نکن. من به مرگ هممون آب کشت میکنم. باشه صادق خان حالا دیگه برو سر کاره. این دایی هم میاد کمکت. برو جان برو. برو باید برم سر کارم. باش بابتم گرفتاری شدیم. برو صادق خان برو به کارات برس. دایی هم کمکت میکنه. هواشو داشته باش. حالا برو تمیدی ایجا. صادق عمو جان چه میخوای عمو جان؟ قربون دستت این چه ماهوری رو بخوری؟ آه میخوای؟ آه الحمدلله دارم این او بقید دستت هست و همینجور میخوری. او بنده خدا تشنه است. با میتونه کمی او بهش بده و برمیگرم سر کارو. ببخشید بیا عمو جان بیا. آه قربون دستت.
آمو جان، آب و خواه خوش جانه. آیه کمی هم حواس نمیده بود خوش که سبزه. چی داری میگه آمو ساده؟ هیچی آمو جان، هیچی، درد دل خودم بی، هیچ. شما تشنید نید آی جان؟ که برسیم چطور میگه؟ تکون نخور بیارش بیرون بچه ما چاق آدم کردن الهالم کن با دلم آتش گرفت ولی لبستم با نگردم و بودم بکشن تو دلو چه گردم وارده رو اینجوری به اسیری نمیبرم بذار یه دم هوا بپیچه تو دماغش آرش جا بیاد وای ساکن را یا اسیرمونو عوض میکنیم چرا اینجوری شد؟ اگه میمون تکلیف چه بی خدای خودت کمک کن باش سسانه جان برو عقب خوب گوش کن ناخدا هیدر از اینجا مسیر ما عوض میشه میریم به طرف جزیره لاف حالا دیگه وقتشه که هر چی تو کلم بوده عملی کنم شما هم اگه میخواین جون سالم به در ببرین باید کمک کنین تا ما به لاف برسیم اونجا یه قایق میاد و ما رو میبره شما هم راتونو میکشین و میریم پی روزیتون فهمیدین؟ بگیر و مواظبشون باش های اسماعیل ای خائن نان و نمک و حرمت برادری که لجن ته دریای عمان و فرود بپاشن بازم تو بی چشم رو در این کوسه دریای توف بون رو سیادل نامد دهان کثیف تو ببند من کوسه یا سکماهی به تو یکی خدمت کردم نون توی سفرت از برکت وجود من الان برای من دم از شرافت و نون و نمک نزن بگی قیرت ملک به حروم های سر من تنها یادگار خوشی و ناخوشیم توی این لنجه بی پسری هیدر اگه یه آن تو فکرت می نشست که ممکنه از دستش بدی غیر این نمی کردی که من می کنم حالا به هر قیمتی که شده باید اونو به آبهای آزاد برسونم می فهمی؟ بعدم دیگه خوش و ناخوش حق و ناحق تو می مونی و این لنجه لکنتی تو تبارد به عشق پسری که به قربت میفرستم روزا انتظار بکشم شبا ستاره بشمرم پس تا جزیره هر چی که میگم و هر کاری که میخوام باید بکنی هیدر ممکنه از دست من بتونی فرار کنی اما از دست این نمیتونی مطمئن باش روش بگیر اسماعیل اینجا سار روزی ما دهن نهنگای دریا قاپیدم تا خجالت زن بچه‌مو نکشم و تو مردم ای دیار سرفراز و با حرمت زندگی کنم تو اسماعیل منو قاچاقچی آدم کردی سرفکنده و بی عزت گفتی پسر ندارم و نمیفهمی به جانی علی که پسرمه و تنها دخترم برام عزیزتر جوابی بی حرمتی رو میده بیا بدون که
حرفی از دهنم بیرون نیومده که جون روش نذاشته باشم. تلافی همه اینا رو میکنم. حرفو کم کن و گوشاتو واکن هیدر. اینی که میبینی تپانچست نیاوردم که باهاش پوز بدم. اگه فکری تو مغزت تاب بخوره که به دلم نشینه یه گوله نثارت میکنم. اسماعیل پاشا به خیلتی که نداری حتیر یا همسبوری رو یاد گرفتم هم خشم اسماعیل تو سبوری منه خشم رو هم میبینی چه صرف رازی ازی بالاتر که تو خون غرقشی و حقت بگیری دست از این کارا بردار و برگر برو صاحب الا فشمون میشی اسماعیل این حرفا چرته ما باید بریم به جزیره مواظبشون باش جزیره میندازیم و برمیگردیم میخوام ببینم جای امنیه یا نه دست از با خطا کردن نفسشونو تو خون خفه میکنی آبی و فیدر
دعا کن پیر مرد، میبینی که همه چی داره به خیر و خوشی تموم میشه. که قرار نیست یادم به خیر و خوشی بگذره. عزیز کرده ای داری و ما هم عزیزی. پسرم خدایا این چه بلایی بود به سرم اومد. از روزی که پشت به دریا کردم بختم به من پشت کرد. یک کاری بکنی، پسرم داره میمیره. پسرم، پسرم شوهرم وقتش نهنگای دریا، نهنگای دهن دریده دریای عمان، آرمانهاتون رو خورد میکنم. کبوتر سر دیوار دلم کفترکم پر زد و رم، کفترکم پر زد و رم، کار تو دلم بود. چه دیری از تو در کشم درو
چه ماری تو رگام آشیان کرد. اسمایل بس کن قربونه میخواد به من دلداری بدی هیدار. من به تو یکی هیدار خدمت شدم، اما ببین بچه‌مو با دستای خودم از بین بردم. اگه نمیخوای منو پسرمو ببرین سان حرفی نیست، مگه نمیخوای منو تحویل بدین حرفی نیست. فقط شما رو به حرمت مهمون نوازیدون، اگه اشکال نداره منو با این بچه تنها بذار. خواهش میکنم قول میدم خودم میرمش تو رنج، بذارین یه پدر آخرین دیدار شما پسرش انجام بده. قول میدم بیارم. مرشو آشو ناخدا اینو چه کارش کنیم؟ باید ببریم تعبیرشون معلوم. بزرم به مادرت بگو، پدرت وقتی به دریا زد قلبش چاک اما دلش بیباک بود. بهش بگو اگه بیشتر از تو زنده نمود، برای این بود که با کوسه های عمان وعده دیدار داشت. به او بگی هیچ کس اسماعیل و راهی این دیار نکرد مگر خود اسماعیل، که هر کاری کرد خودش کرد. به اون بگی که نباید میذاشتی بوی دریا یه دفعه دیگه تو دماغم بپیچه. ما گذاشتی و اینم نتیجهش، حالا منم و پسرم و دریا و کوسه ها و توی و تنهایی و خاطره یک ملا. Oh,